پدر و مادرهای عزیز، این شعر هم خاص تقدیم شما. پدر کوه است و مادر کوه پایه، پدر خورشید و مادر مثل سایه. برای سفره در امن خانه، پدر نان است و مادر آب دانه. یکی با دستهای پینه بسته، یکی از ظلم دنیا دل شکسته. برای دخترش عشق نخستین، پدر الگوی دین و مهر و آیین. اگر بازنده در کل جهان است، پسر در چشم مادر قهرمان است. خدایا قلب مادر شاد گردان، پدر را خانه اش آباد گردان. آمین. اگر واقعا خوشت آمد، پس این شعر یا روان کو و یا هم استوریش کو.